ما تو زمونه‌ای زندگی می‌کنیم که از ما خواستن ساکت باشیم، خاموش باشیم. اما خاموشی و سکوت راه نور نیست. نور نه میخوابه و نه کورکورانه میدوه. نور تا ابد بیداره. سال هاست که تاریکی فقط به یک چیز تکیه کرده: خسته کردن و پژمرده کردن ما، با پاشیدن بذر ناامیدی توی دلامون، با این فکر که فایده نداره، نمیشه، همیشه همین بوده. اما تاریخ هیچ وقت با همیشه جلو نرفته. نور یه شمع خیلی کوچیک میتونه تاریکی هزاران سال رو از بین ببره. مهم نیست چند سال تاریکی مطلق همه جا رو در بر گرفته باشه. مهم اینه که با همون نور شمع کوچیک اون تاریکی پایان پیدا میکنه. نور وقتی جمع میشه دیگه نجوا نیست، میشه صدا، میشه نگاه مشترک، میشه ایستادن در کنار هم برای پس گرفتن حق زندگی. خشم کور دوست تاریکیه و دشمن ما خشمش کوره. دشمن ما از جنس تاریکی مطلقه، اما خشم آگاه تبدیل میشه به شجاعت و شجاعت همیشه آروم نیست، اما کور هم نیست. ما قرار نیست شبیه تاریکی بشیم تا باهاش بجنگیم. ما قراره اونقدر روشن بشیم که دیگه نقطه تاریکی باقی نمونه، که سرانجام نور بر تاریکی پیروز بشه. ایستادن یعنی نپذیرفتن عادی سازی ظلم، یعنی نگفتن حتی توی خفقان و خاموشی، دیدن وقتی که اونا میخوان کورمون کنن و با هم بودن وقتی میخوان تک تکمون کنن. نور وقتی بیدار میشه دیگه فقط روشن نمیکنه، دلا رو گرم میکنه و مسیر میسازه. و هیچ ضحاکی از نور بیدار در امان نبوده. اگر امروز آدما بیدار شدن توی کشورمون و از جنس نور شدن، دلیلش فقط و فقط یک چیزه: بیداری و آگاهی. این روزها آدمای زیادی رو میشناسیم که مدیتیشن میکنن، یوگا میکنن، شکرگزاری میکنن و نتیجه همه این کارها بیداریه، آگاهیه. وگرنه سال هاست داره به ماها ظلم میشه. و درسته که هر بار ما خواستیم که جلوی ظلم وایسیم، با تاریکی مبارزه کنیم، اما این بار شرایط خیلی فرق میکنه، چون ماها دیگه اون آدمای توی سایه و افسرده و خاموش و خشمگین نیستیم. ما این بار با آگاهی، با بیداری و با نور داریم به جنگ تاریکی میریم. و این ویدیو دعوت به بیداریه، دعوت به این که نه از خشم بسوزیم و نه از ترس منجمد بشیم، بلکه آگاهانه بایستیم و یک بار برای همیشه سرنوشتمون رو تغییر بدیم. من ایمان دارم که ایران زیبامون روزهای بسیار روشنی رو پیش رو داره، روزهایی پر از نور، پر از خنده، پر از امید. من صدای اومدن بهار رو توی سردترین و سختترین روزهای زمستون توی کشورمون دارم میشنوم. شب گذشته بعد از یه مدیتیشن عمیق و طولانی این غزل از مولانا برام باز شد که چند بیتش رو براتون میخونم. بنفشه پیش نیلوفر در آمد که مبارک باد، که زردی رفت و خشکی رفت و عمر پایدار آمد. همی زد چشمک آن نرگس به سوی گل که خندانی، بدو گفتا که خندانم که یار اندر کنار آمد. صنوبر گفت راه سخت آسان شد به فضل حق، که هر برگی به ره بری
چو تیغ آبدار آمد. ز ترکستان آن دنیا بنه ترکان زیبارو، به هندستان آب و گل به امر شهریار آمد. ببین کان لک لک گویا برآمد بر سر منبر، که ای یاران آن کاره صلا که وقت کار آمد. به امید پیروزی نور بر تاریکی و آزادی ایران زمین. پاینده ایران.